رسول خدا را یک جوان یهودی بسیار خوش داشت. بس امیر بگم ختم، تایم شده تقریبا. بسیار یهودی بود، جوان بود، رسول خدا را خوش داشت. رسول خدا وقت که مسجد رفت نماز نمیخواند، مسجدم نمیمد، مسجدم اصلا داخل نمیشد چون یهودی بود دیگه. سرگلی ساده شد، رسول خدا طرفش تو میکرد. ما هم شروع که طلبه بودی، کم ذره ازدواج نکردی، باز ما رفتی نماز پشت آقای بهجت میخواندی بزرگوار، باز او پیدل ما رفت زمان کم تکړه بود، باز ساده مشتی تا میمد، باز یک سلام میداد شیره یک هفته ولی خالی هم ابهت از امور چارج میکرد. علیک السلام، بسیار شخصیتی بزرگ. این بنده خدا باز رسول خدا هم خبر بود یک کاری هم شرمیدت، گفتنی کار کنو بو بر مثلا آو بیدیا گو کار همین طریق کاری میداد کشیره. یه روز رسول خدا میخواه مسجد بار میگه جوان نیه، جوان نیه. معلومات میگه چی میگه او جوان یهودی بسیار بدنامه مریض شده، سخت مریض است. رسول خدا مورا عیادت چی تو اون واقعا در حالت احتضار درو مورا مگه امون جیم طرف رسول خدا درو بسیار زیبا درو تو من درو رسول خدا مگه میخوای که دمزی آخر لما تو مسلمان کنم چرا دل من میخوای بابی من نمیله مگه سبب ما از بابی تو اجازت میکنی، از بابیش اجازت میگیره، بابیش رسول خدا خوب حد داشته بود ٹھیک نماز نخوانده بود، پورا زندگی خوب یهودی بود، کلمه میخوانه. یک اجتماعی بسیار بزرگ در جنازه شی مایا و از دنیا مسلمان میمونه.